ادامه برنامه‌های رادیوی تاجیکستان. السلام علیکم شنونده های گرامی، با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی اثر نویسنده بزرگ تاجیک صدرالدین عینی، یادداشت‌ها در قرائت عبدالرشید خوجامقلوف. قسم 4، گفتاری 98. این خانه ز خشتی کهنه انداختم، در وی جشن زرفتگان ساختم، تا اهل زمان ما بدانند که من یک عمر جوانی به چه ره باختم. مؤلف. و همچنین در صحراها در آبی که به مصارف شهر کفایه نکند گویند که همه زمین‌های مزارعین دهقانان سیراب گشته، زیادتی آب بدانگیز به بحر می رود و این چنین در بازارها به سبب تفاوت نرخها غله‌ها و متاعها رو به نقص آورده کمیاب شده گویند همه اجناس ارزان است که کسی چیزی نمی خرد. الحق راست گفته باشند که از جهت گرانی کسی چیزی نخریده. و در دیاری که از رفتن سلطان و عسکریه به سطوح آمده تنگ شده و پایمال گشته گویند چشم مردم آن دیار در راه است و انتظاری مقدمی قدم گذاری سلطانی می برند. از همان کتاب از صحیفه 94 تا 96 چیده گرفته شد. احمد مخدوم در آن وقت هیچگاه مملکتی بی پادشاه را تصور نمی کرد و تصور کرده هم نمی توانست. نهایت آرزوی وی مملکت داری پادشاهناکی با انتظام بوده. در این خصوص سرمشق او دولت روسیه بود که وی در تمدن، در انتظام و در ترقی 1000 درجه بالاتر از مملکت داری امیر بخارا بود. حتی خیال و آرزوهای او در این باره 1 درجه بالاتر رفته پادشاه را خادم خلق و نفقه خوری به قدری ضروری خزینه خلق می شمارید. این فکر در شرایط امیری آن وقتی بخارا که نه تنها دارایی مملکت بلکه مرد و زنی تمام اهالی هم غلام و کنیزی شخصی امیر شمرده می شد خیلی فکر عالی بود. این فکرهای احمد دانش به من که آن وقتها بی ترتیبی های مملکت و دربار امیری را همین طرز آمده است و همین طرز هم خواهد رفت چی باید کرد گویام فکر می کردم بی تأثیر نمانده بود. دیگر یک جای نوادر الوقایی که در آن وقتها به من تأثیر بخشید تصویری حرصی اهل بازار در راه ثروتخونداری بود. در این باره به من تصویری بقاری که همسایه مؤلف بوده حرصی ثروت جمع کنی خود را با دینداری آمیخته پیش می برد تأثیری عجیبی بخشیده بود. من در اینجا همان پارچه را هم با زبان مؤلف اما کوتاه کرده و بعضی لغتهایش را در بین قوسین شرح داده و علامتهای کتابتی امروزه را زیاده نموده نقل کردن می خواهم. مؤلف در یک جای باب وصیت به فرزندان و حقیقت کسبها و پیشه های نوادر الوقایی فرزندان خود را توصیه می کند که البته به کسب و کار مشغول شوند، احتیاج زندگی خود را با دسترنج خود تأمین نماید، اما در حرص مالخونداری و ذخیره کنی نافتند.
مؤلف درباره احوال بدی به حرص مالخونداری افتادگان بقالی را مثال آورده به فرزندانش خطاباً میگوید: میدانید که در جواری همسایگی شما بقالکی است صاحب ضیاع و عقار، زمین و آب و باغ و بوستان و اسباب و مال و مواشی، چارپایان و دکانی آراسته دارد پر از حلوای و شیرکی. چون چشم شما در آنها افتد، آب در دهانتان گرد آید و مرا از تصوری حالی او آب در دیده. و این دکان دو در دارد و همه مایحتاج مردم، همه آن چیزها را که مردم دارند در آن دکان جمع نموده و خود در میان انار و انگور و هجوم مگس و زنبور بنشسته و خود پیر و خزف فرتود که اگر به فراغت بنشیند و به اسراف اموال صرف معیشتی خود کند، از بقیت العمر او، از عمری باقی ماندهش زیادتی کند. می بینید که در این دکانی دو در تابستان و زمستان عمر به سر می برد. در زمستان این دکان سرد بود و سبب عبور گذشتن باد و برف، و در تابستان گرم به واسطه مرور سموم تفبات. در سرما طبق سفاری پر آتش در پیش خود نهاده، لمحه به لمحه، لحظه به لحظه دست به کیل، منک و ترازو و سبزی و شلغم می زند. سرد می گردد و بر آتش می دارد و هنوز تاب آتش به دست او نرسیده، یکی می آید که مرا فلان چیز می باید، علال فوراً برخیزد و نانشسته باز دیگری آید و چیزی خواهد و نانشسته باز دیگری آید و آتش همچنان خاکستر شود و دست و پای او همچنان یخ بسته. و چون طعامش از خانه آید، دستی به کاسه و لقمه به دهان، یکی آید لقمه فرو نبرده و دست نبرداشته، دیگری آید دست آلوده و نان در دهان چند طواف گردیش به گردی دکان کند تا آنچه آن کس خواسته یافته دهد. در این اثنا وقتی نماز در رسد و چون مرد منصیف دیندار است، سراسیمه به یک کنج دکان بالای سنگ و ترازوی و سبزی و پیاز نماز سر کند. تکبیر اول ناگفته یکی آید و چیزی خواهد، فاتحه و قرائت ناکرده دیگری رسد. به هر کدام به دست یا به سر اشارت می کند که بنشین تا نماز تمام کنم. و گاهی که به مسجد جماعت حاضر شود، تکبیر و قرائتش این که مبادا گربه از سیخ گوشت را بیره باید، و ذکر و تسبیح آن که مبادا بچگان جوز چارمغز را از زیر زغامه برچینند. در ایام تابستان با وجود آن که صاحبی باغ و چارباغ باشد، از آن تمتع بهره نتوان گرفت و ثمر فواکه آن، میوه های آن نتواند دید. و در این دکانی گرم که از تفی سموم چون غرفه حجره از غرفه های جهنم می شود، فرصتی دمی آبی سرد آشامیدن نیافته، مانند اسبی جواز و خراس آسیای اسبی گردی دکان 1000 بار طواف می کند و جامه ها از عرق پوسیده و خود گرگین و متعفین بدبوی گشته. وقتی خواب اگر سر به بالین نهد، زانو در آغوش باشد، چون که جای خالی نیابد که پای افرازد، دراز کند. و چون اسباب و ادوات بقالی رو به کمی و نقصان نهد، گاهی سواره و گاهی پیاده جواری بر دوش به بازار می رود و نفس کشان دانه و بقله به دکان می آورد. گرمی هنگامه دکان را برای گرم کردن سودای دکان خود از همان کتاب از صفحه های 695 و 697 گرفته شد. این تصویر احمد مخدوم به من آنچنان تأثیر کرد که
بقال مذکور از نظرم هیچ دور نمی رفت و من خواستم در زندگی مانند آن بقال را یافته تماشا کنم. بقالانی را که در رسته و بازار در دو طرف کوچه در دکانهاشان نشسته مالهاشان را می فروختند، دور و دراز پیششان ایستاده تماشا کردن برای من ممکن نبود. آخر در روبروی گوشه جنوبی غربی صحن مدرسه کوکلتاش بقالی را یافتم که از جهت قیافه ظاهری هم به بقال احمد دانش مانندی داشت. او هم پیری فرتود بود. اگر بقال دانش دینداری نمازخوان باشد، این شیرین کاری خوش زبان بود. به هر کس خطاب کند، البته در اولی سخنش گردم از سرطان می گفت. دکانش هم گذرگاهی تفبادی تابستانی و تنبادی زمستانی بوده پیشش تماما کشاده می ایستاد، به حدی که در وقتی باریشی گردبادناک روی کاری مال و کالایش با همراهی خودش در زیر برف می ماندند. در پیش او به جای طبق آتش تغارچه آتش بود که اگر فرصتی یابد دست و پایش را بر وی گرم می کرد. از بس که از روی صحن مدرسه به کوچه نگاه کرده نشستم عادت عمومی طلبگان مدرسه های بخارا بود، به نشستنی من در روبروی آن بقال هیچ کس تعجب نمی کرد و من هر روز ساعتها در گوشه صحن نشسته کار و کردار آن بقال را در زیر نظر دقت می گرفتم و همه کاری او را موافق کرداری بقال احمد مخدوم می یافتم و در این حال به نظر زندگی بین و به قلم حقیقت نگاری مؤلف نوادر و وقایع تحسین بر تحسینم می افزود. روزی این بقال جواری را به بغل گرفته و پیش دکانش را پرده کشیده بازار رفت. من برگشته آمدن او را منتظر شده همچنان در گوشه صحن نشسته ماندم. بقال بعد از ساعتی آمد. او یک جوالچه برنج را پشتاره کرده برداشته آورد و همراهی او یک دهقان هم بود که یک جوال سبزی به او فروخته‌اش را به خری خود بار کرده می آورد. بقال بعد از جابجا کردن برنج سبزی دهقان را به زغامه های سبزیدانی پیش دکانش خالی کردن گرفت. در روی جوال سبزی های کلان کلان باشند هم سبزی های زیر جوال میده تر و ریزه تر برآمدند. بقال این حال را دیده غرغر کنان سبزی را جابجا کرد و در وقتی پول دادن از مبلغی در بازار و دهقان وعده کردهش کمتر داد و آن کمی را برای پول کردنی جای سبزی های ریزه برآمده زیر جوال حساب کرد. دهقان راضی نشد و گفت عادت همین است که در روی کش جوال سبزی و پیاز کلانتر را می گذارند و در زیر جوال ریزه هایش را. اگر شما در بازار می گفتید که اگر زیر جوال میده براید مالت را نمی گیرم یا پولت را کم می دهم، من سبزی خود را به شما نمی فروختم. حتی بعد از اینجا آمدن هم همین شرط را می کردید، من مال خود را گردانده بازار می بردم. اکنون که سبزی مرا با سبزی های کهنه اتان آمیخته راهی اقاله برگرداندنی سودا را بستید، من پولی خود را پرره طلب می کنم. بقال باشد به این سخنها گوش نمی داد و گردم از سرطان انصاف کنید. ناانصافی خاصیت ندارد. گردم از سرطان پولی که با فریبگری به کیسه کس درآید وفا نمی کند، گویان فریاد می کرد. آخر کار از جنجال زبانی به جنگ و جدال و دست به گریبانی گذشت و بقال آتشین شده گردم از سرطان گویان از دکان به کوچه فرآمد و از گریبان دهقان با یک دست گرفته گردم از سرطان گویان با دست دیگرش به سر او مشت ماند. دهقان هم با دست چپش از گریبانی بقال گرفته
با دستی راستش به گوشخانه او شپلاق زدن گرفت و شپلاق‌های دهقان چنان با ضربه بودند که گوش و روی بقال چنان که بلعلی میس زده باشند صدا میداد و رنگ رویش مانند میسی در آتش تفتانده سوپ سرخ شد. بقال موسفیدی فرتود و دهقان جوانتری تنومند بود. عاقبت پیرکی به ضربه های دهقان تاب نیاورده، گردم از سرطان، بهاری منی پا به لب گور رسیده، رحم کنید گویان خود را از دست دهقان خلاص کرده به دکان جسته برآمد. اما در پولدهی انادکاریش ذره‌ای کم نشده، باز هم پولی کم را به دهقان دادن خواست و گردم از سرطان، اگر گیرید همین، اگر نگیرید دادتان را به قاضی، به امیر یا به خدا گویید. گردم از سرطان، من فریب شما را نمیخورم می گفت. دهقان میخواست بقال را از روی کاری دکانش کشاله کرده فراورده دوباره مشتکاری کند، اما آدمانی که به سری جنجال رسیده آمده بودند به این کار راه ندادند و به دهقان این موی سفید را کشی هم یک پولی دیگر نمی دهد، بیا به خدا حواله کن، خدا به کشتت برکت دهد گویان او را نصیحت و تسلی دادند. دهقان ناچار جوال و پولی بریزای خود داده بقال را گرفته و به خرش سوار شده رفت. بقال بعد از دور شدن دهقان گویا هیچ کاری نشده باشد یا یگان کاری عادی به وقوع آمده باشد، خنده کنان به آدمان نگاه کرده، گردم از سرهاتان، آدم با یک فایده‌ای که از خرید و فروش به دست می دراید بای نمی شود. برای بای شدن از سنگ و ترازو، از حساب خریدار و فروشگار کنده گرفتنش و با قطعی کردن مالهای پست به مالهای نقص هم فایده بردنش لازم است. او این سخنها را چنان با خوش زبانی می گفت که گویا هزل و شیرین کاری می کرده باشد. بعضی شنوندگان به این سخنان او خنده می کردند و بعضی ها به او دشنام و نفرین داده از پیش دکان او دور می شدند. خودی او هم گردم از سرهاتان، پیش دکان را خالی کنیتان، از سودا نمانم گویان مردمی جمع شده را پراکنده کردن می خواست. دو واقعه را که در یک موضوع باشند در یک جا به طرز حکایه آوردن، خصوصاً که دویومی از نخستین از جهتی بدیهیت پست باشد، کاری بسیار بد است. اما من در اینجا با نقل احوال بقال احمدی دانش و بقال خود این کاری بد را کردم. من این کار را برای آن کردم که خوانندگان با اندازه کرده دیدن تصویر احوال این دو بقال قوه قلم احمدی دانش را به خوبی روشن دریابند. جای دیگری نوادر الوقایی که در آن وقتها به من تأثیر کرده است، نظری خردبینی مؤلف بود به جمعیت دورینی و اریستوکراتی روسیه. چون که من به اندازه بسیار خرد باشد هم این احوال را در بین بایها و کلانان بخارا می دیدم. مؤلف در نقل یکی از سفرهای در روسیه کردهش، بعد از آن که مجلسی بزمی در حضور امپراتور تشکیل کرده شده را تصویر می کند و تنتنه های عقل خیره کننده را با قلم و سخن و پیش نظر خواننده تجسم کننده نشان می دهد، به معنی باطنی آن جمعیت گذشته می گوید. بعضی طبایع کسان را گمان افتد که آنها یعنی طبقه عالی روسیه در دنیا به غایت محظوظ، بهره‌یاب و مسرور باشند و هیچ غم گرد خاطر ایشان نگردد و دایم به رفاه،
فراوانی و تنعم با ناز و نعمت زیست دارند. در حقیقت این چنین نیست. راقمی حروف مؤلف در سفر اول و بادی الرأی در نظر اول دریافتم حقیقتی حال را، چون که نظری من بیشتر به عبرت باز بود. حزن، محزونی و یأس، ناامیدی که در اکابر آن دیار رسی ملاحظه کردم از حد بیرون بود. هر کدام آنها به ما فوق خود متعصب باشند و به ما تحت مباهی، یعنی هر کدام آنها به کسی که در شأن و شوکت از خودشان بالا بود حسد می بردند و مانند او شدن را می خواستند و به کسی که از خودشان پستر باشد فخر می کردند و غرور نشان می دادند. کسی در دنیا نبود که به همه مرادات و مشتهیات طلبات نفسانی کامیاب باشد. البته هر کس از یکی دون پست و از دیگری فوق بالا باشد، پس دایم به حسد و تعصب مایوس و محزون گردد. مثلا در بزم مجلسی امپراتور، در جشنی که به تصور آوردن او از محالات می نمود و توان گفت که هیچ یک از سلاطین گذشته و آینده را این چنین دستگاه کمتر دست داده باشد و کمتر دست دهد و در هیچ جزو و رکنی این مجلس قصوری، کمبودی و فتوری بازدید نمی گردید. بهشت مجسم به حور و مزین به قصور قصرها می آمد. اما من در این مجلس همه را می دیدم که ملول و مایوس بودند. به واسطه این که در این مجلس اسباب نشاط و کمال بود و زن و مرد مست بودند، هر مردی می خواست که به همه زنان آید و هر زنی واله بود که به هر مردی رود. اما از این جهت که مجلس سلطان امپراتور بود، علانیه روی راست راه کامجویی به هر کس مسدود بسته می نمود، الا آنکه هر کدام آهی سرد می کشیدند. زنی زید، نام آدمی شرطی صدرالدین عینی، می دید که زنی عمر، این هم نام آدمی شرطی، به قیمت 1000 دینار حولی و حلل، لباس، اسباب آرایش و زینت پوشیده و همراهی مرد وجیه، خوشروی و عظیم کلانان دست به گردن و کمر رقص می کند. لباس او دون پست و عدیل او هم رقصش بدمنظر، بدنما، محزون و ملول چرخی می آورد و رقصی به کرح زور به زورکی می کرد. و بشیر، این نیز نامی آدمی شرطی، می دید که زنی با جمال او با همراهی خالد دست به گردن رقص می رود و زنی بدشکلی خالد با وی عدیل هم رقص شده به یک راه زور به زورکی پای می کفت. زنانی که پیرتر بودند مردان با آنها التفات نمی کردند و مردانی که کهنسال تر بودند زنان ایشان را التفات نمی کردند. پیران از جوانان و خوبتران از عدم دستگاه و قدرت به حسد و غیرت رشکی همدیگر گرفتاری حزن و علم بودند. خودی پادشاه نیز به واسطه اینکه از فقرایان ولایات استمتاع کامیابی نتواند کرد مگر به خفیه پنهانی، آبی هوس هر زمان از دهانش میریخت. زنی پادشاه نیز از جهتی کهنسالی و پیری از جوانان مجلس بی شعور قدمی در میان می نهاد. و بیل جمله خلاصه هیچ کسی را ندیدم که غمی دامنگیرش نبود و دودی آهی کبود از دماغش برنمی آید.
مؤلف این حال را در کوچه ها و تماشاخانه های پتربورگ نیز دیده است که به تأثیرات بزم پادشاهی علاوه کرده به طرز زیرین نقل می نماید و همچنین در رسته و بازار و تماشاخانه ها هیچ تنی آسوده و بیغم به نظر در نیامد. مثلا در رسته بزرگ مؤلف در اینجا یک کوچه بزرگی پتربورگ را که در دو طرفش عمارت‌های عالی با حشمت و مگزین‌های پرثروت بنا یافته بوده است و تفصیل تصویر می‌کند و در آخر می‌گوید همه مردم را مغموم، غمگین و محزون می‌دیدم. از آن که زنی زید را می‌دیدم که بر عرابه 6 اسب سوار و مقداری 10,000 دینار خوری و حلل پوشیده و قیمت عرابه نیز نزدیک به 1000 تنگه با ردیف همسوار مطبوع دلکش نشسته. زنی امر در لباس و عرابه و ردیف دونی او، یا اینکه با وجود کمال اسباب با ردیف نامطبوع نشسته و دیگری با کم اسبابی با همراهی ردیف مطبوع افتاده. هر کدام آنها به اسب، عرابه و لباس همدیگر رشک و حسد می بردند و به حالتی که داشتند هیچ کدام راضی و شاکر نبودند. از این جهت هر روز در اسب، عرابه و لباس و آرایش تکلف به کار می بردند که ما فوقش بالاتر از آن متصور نشود. باز روزی دیگر به نوع جلوه می کردند که آرایش روزی گذشته در پیش آن ناچیز می نمود. از کمال تعصب و تکلف با همه رنگ و زیب و زینت دایم رنگی زنان و مردانشان زرد و کبود می تافت، چون که از حسد و غیرتی رشک همدیگر بسیار غم می خوردند. همچنین در بزمخانه ها مدام در رفتار و گفتار و کردار همدیگر ناظر بودند و در صددی پی عیب و قطعی خردگیری همدیگر می افتادند. از صحیفه های 542 547 همان کتاب چیده گرفته شد. در نخستین بار دیدم و خواندن نوادر الوقایع جاهایی به من تأثیر کردهش خیلی بسیار بود، اما به نقل پارچه هایی در بالا ذکر شده به طرز مثال قناعت کردن مناسب دیده شد. در آخر این یادداشت خود همین را هم باید من قید کنم که شناسایی من به نوادر الوقایع در من تنها انقلاب فکری را بیدار کرده نماند، بلکه به سرم سودای نثر نویس شوی را هم انداخت. در همان وقتها من آرزو می کردم که باید کس نثر نویس شود و اگر این مقصد به دست درآید مانند احمد مخدوم نثر نویس شود که واقعه ها را در پیش خواننده با زبانی ساده مجسم کننده نشان داده تواند. این آرزوی من تنها بعد از ریولوسیون کبیر سوسیالیستی اکتبر به وجود آمد و با شناس شدنم با اثرهای نویسندگان کلاسیک و سویتی روس سودایی در ساده نویسی از احمد مخدوم گذشتن به سرم افتاد. شما گفتاری 98 رو از روی اثری نویسنده بزرگی تاجیک صدرالدین عینی یادداشت‌ها شنیدید. راوی عبدالرشید خوجمقولov، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی.